غریبی کردن یا ترس از غریبه‌ها بخشی عادی از روند رشد شیرخواران و کودکان نوپاست. اگرچه ترس از افراد غریبه معمولاً در حدود 2 سالگی از بین میره، اما میتونه مدت طولانی‌تری ادامه پیدا کنه. آگاهی والدین باعث میشه که این دوره راحت‌تر و با آرامش بیشتری طی بشه. در این ویدیو به بررسی ترس کودک از غریبه‌ها، علت ترس کودک از دیگران، درمان و راهکارهای مؤثر برای رفع اون میپردازیم. ترس از غریبه‌ها در کودکان یا غریبی کردن اصلا یعنی چی؟ ترس از غریبه‌ها در اغلب کودکان دیده میشه. این اتفاق زمانی میفته که کودک مفهوم آشنا و غریبه رو یاد میگیره و وابستگی سالمی به افراد آشنا مثل مادر و پدر پیدا میکنه و بزرگسالان آشنا رو ترجیح میده. این ترس کاملا طبیعیه و یکی از مراحل رشد کودک به شمار میاد و از حدود 6 تا 8 ماهگی شروع میشه. کودک در این سن به این موضوع پی میبره که یک شی یا شخص حتی اگر قابل دیدن نباشه هنوز وجود داره. معمولا این ترس بین 12 تا 15 ماهگی به اوج خودش میرسه و با رشد کودک به تدریج کاهش پیدا میکنه. وقتی کودک به سن 2 سالگی میرسه، احساس ترس از غریبه‌ها تقریبا از بین میره. با این حال برخی از کودکان تا سن 4 سالگی هم ممکنه از دیدن افراد غریبه مضطرب بشن. علائم ترس کودک از غریبه‌ها چیه؟ بر اساس مطالعات انجام شده، علائمی که کودک موقع مواجهه با افراد غریبه ممکنه تجربه کنه، از کودکی به کودک دیگه متفاوته. اما در کل این علائم عبارتند از: در حضور فرد غریبه، کودک ممکنه به طور ناگهانی ساکت و با ترس بهش خیره بشه. در بعضی از کودکان، احساسات خاصی مثل گریه کردن و نق زدن ممکنه در موقع دیدن یک فرد غریبه افزایش پیدا کنه. بعضی از کودکان هم ممکنه بخوان خودشون در آغوش پدر یا مادرشون پنهان کنن یا در صورت راه رفتن والدینشون رو بین خودشون و فرد غریبه قرار بدن تا از اون فرد دور بمونن. درمان ترس کودک از غریبه‌ها. گرچه ترس از غریبه‌ها در کودک کاملا طبیعیه، اما استراتژی‌های مختلفی وجود داره که میتونید با مراقبت، همدلی و مهربونی به کودک خودتون کمک کنید تا بتونه با ترس خودش از غریبه‌ها مقابله کنه. باید این موضوع رو بدونید که هر کودکی با کودک دیگه متفاوته و بر اساس روحیه و ویژگی که داره ممکنه دیر یا زود با دیگران صمیمی بشه. وقتی تونستید این موضوع رو درک کنید و کودک خودتون رو بیشتر بشناسید، میتونید بهش کمک کنید تا کمتر از افراد غریبه بترسه. به فرزندتون این فرصت رو بدید که در محیطی امن و راحت و به صورت تدریجی با افراد جدید ملاقات کنه. به عنوان مثال، وقتی کودکتون رو با افراد غریبه یا مراقب جدید آشنا می‌کنید، اونو در آغوش بگیرید. ملاقات با غریبه‌ها در خونه خودتون با گریه و ترس کمتری همراهه. به عنوان مثال، اگر مراقب جدیدی برای کودکتون در نظر گرفتید، به جای اینکه به طور ناگهانی کودک رو با مراقبش تنها بذارید، اجازه بدید این فرد زمانی رو با خانواده و کودک بگذرونه و کودک بتونه بهش عادت کنه. تا زمانی که پیوند عاطفی بین اونها برقرار نشده و فرزندتون آروم نشده، عجله به خرج ندید و کودک رو ترک نکنید. اگه به درستی این کار رو انجام بدید، کودک میفهمه که فرد جدید قابل اعتماده و کمک میکنه تا فرزندتون اطمینان پیدا کنه مراقبش هستید و ترکش نمیکنید. شما میتونید از استراتژی‌های آشنایی تدریجی حتی با نزدیکان خودتون هم استفاده کنید. اگر ناچارید فرزندتون رو با شخصی ناآشنا مثل سرپرست در مهد کودک تنها بذارید، قبل از رفتن به فرزندتون اطلاع بدید که اونو ترک میکنید. اگه بدون اطلاع فرزندتون اونجا رو ترک کنید، دفعه بعد ممکنه بیشتر به شما بچسبه، چون میترسه شما ناپدید بشید. موقع تجربه این احساس ناخوشایند و ناراحت کننده از کودکتون حمایت کنید. کارشناسان توصیه میکنن که ناراحتی کودکتون رو نادیده نگیرید و در موقع ملاقات با افراد غریبه از کودک نخواهید که پاسخهای سریع بده. تحت فشار قرار دادن کودک برای رفتن و در آغوش کشیدن فرد غریبه بدون آمادگی میتونه اضطرابش رو افزایش بده و بار دیگه‌ای که اون فرد غریبه رو دید بیشتر از قبل استرس داشته باشه. موقعی که کودک شما از اینکه با یک فرد جدید تنها گذاشته شده و مضطربه، سعی کنید لحن و رفتار مثبت رو حفظ کنید، چون با این کار هم از نظر کلامی و هم از نظر جسمی به کودکتون آرامش میدید. بنابراین میتونید اون رو در آغوش بگیرید، ببوسید یا شعر مورد علاقه‌اش رو بخونید تا احساس آرامش رو داشته باشه. انتظار دیگران رو مدیریت کنید. در حالی که بیمیلی کودک برای در آغوش بودن پدر و مادر بزرگش میتونه امری طبیعی باشه، ولی میتونه احساسات اونا رو جریحه دار کنه. میتونید با صحبت در مورد نیاز کودک برای آشنا شدن به صورت آهسته و ارائه پیشنهاداتی برای شیوه‌های تعامل موفقیت‌آمیز با کودکتون در صورت ملاقات به دیگران کمک کنید تا انتظارات خودشون رو مدیریت کنن و تعامل موفقی با فرزندتون داشته باشن. به اطرافیانتون توصیه کنید که با لحنی آروم و نرم با کودک صحبت کنن
یا با دادن یک اسباب بازی مکالمه‌شون رو با کودک شروع کنن. این کار میتونه تعامل با کودک رو راحت‌تر کنه و اضطرابش رو از بین ببره. قبل از تلاش برای در آغوش کشیدن کودک ازشون بخواید که مقداری زمان به کودک بدن تا بتونه بهتر با فرد غریبه آشنا بشه. از برچسب زدن به کودک و دادن عناوینی مثل خجالتی یا مضطرب بودن به کودکتون خودداری کنید. این مورد شامل گفتگوی شما با دیگران هم میشه. به خاطر ترس فرزندتون از غریبه‌ها شرمنده نباشید و با گفتن جملاتی مثل ببخشید فرزندم خجالتیه از اونا عذرخواهی نکنید. این مرحله عادی رشد فرزندتونه، ولی برچسب زنی باعث میشه که فرزندتون در آینده بر اساس همین برچسب‌ها رفتار کنه و واقعا خجالتی بشه. نگران احساسات اطرافیان نباشید. فقط به اونا بگید که فرزندتون در حال گذراندن مرحله‌ای از یادگیری ارتباط با غریبه هاست. کودک رو از سنین پایین به طور مداوم با افراد جدید آشنا کنید. با کودکتون بیرون برید و زمانی رو در پارک‌ها و محیط‌های دیگه بگذرونید تا با افراد غریبه آشنا بشه. در صورت امن بودن با اونا تعامل داشته باشه. البته توجه داشته باشید که توجه مداوم به کودک و مراقبت از اون در بیرون از خونه بسیار مهمه. به فرزندتون نشون بدید که از افراد جدید نمی‌ترسید. با زبان بدن مثبت مثل لبخند، حالت آرام، تماس چشمی و صدای شاد با افراد گفتگو کنید. میتونید اجازه بدید کودکتون با افراد جدید بازی کنه یا در حضور شما با اونا حرف بزنه. اما این کار باید با رضایت شما و در صورت داشتن احساس امنیت صورت بگیره. دوره ترس کودک از غریبه‌ها میتونه دوره چالش برانگیزی از رشد کودک هم برای شما و هم برای خود کودک باشه. در حالی که کودک شما احساسات ناخوشایندی رو تجربه میکنه، ممکنه از ترس و اضطراب کودک و اینکه در جاهای مختلف به طور مداوم به شما میچسبه ناامید بشید و احساس خستگی کنید. اگر به عنوان والدین با اون به درستی رفتار بشه، قبل از تولد 2 سالگی این ترس از بین میره. ترس کودک از غریبه‌ها اگر در زمان مناسب درمان نشه، میتونه در بزرگسالی به ترسی شدیدتر به نام اختلال اضطراب اجتماعی تبدیل بشه. بنابراین اگر فکر میکنید که ترس کودک از دیگران به صورت شدید و غیر منطقیه، بهتره با یه روانشناس کودک در این باره صحبت کنید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد، دکمه لایک رو فشار بدید و اگر هنوز عضو کانال نشدید، عضو بشید. زنگوله رو هم فراموش نکنید که ویدیوهای بعدی رو از دست ندید.